پرسیدن از یک اندیشمند یا سیاستمدار آمریکایی مطلبی در مورد تمدن ایران خوندید که جالب باشه. بله، کیسینجر که یه اندیشمند و سیاستمدار معروف آمریکاییه، در مورد فرهنگ و تمدن ایران میگه ایران تنها فرهنگ و تمدنیه که سنت‌های 1000 ساله خودش رو با تکنولوژی تونسته جمع کنه. یعنی چی؟ ببینید در هر کشوری وقتی تکنولوژی اومده اون سنت‌ها تضعیف شده، اما در کشور ایران مثلا با پیشرفت‌های تکنولوژیکی که ما داشتیم در صنایع مختلف، ولی هنوز فرهنگ مهمان نوازی رو داریم، هنوز فرهنگ مثلا احترام به پدر و مادر رو داریم. این نکته از کیسینجر در کتاب نظم نوین جهانیش خیلی نکته جالبی بود. فکر کنیم. خدا حافظ شما.